با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما جواب تمام سوال هایی که برای شما به وجود اومده در مورد رقیب و طرف استثی و حالا اگر سوالاتی از طرف استثی دارید، جواب همه اینها رو از موکل یک و دو میخواییم بپرسیم. بعد یک سوال جواب هستش که موکل یک به جای شما سوال رو میپرسه و موکل دو جواب میده. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. ببینیم موکل یک به جای شما چه سوالی رو میخواد از طرف احساسی بپرسه. بله، سوالی که موکل یک میخواد بپرسه اولین سوالش این هستش که چرا توجه نسبت به رقیب بیشتر از من هستش؟ بله، چرا اونو به من ترجیح دادی، یا چه چیزی در رقیب باعث شده که تو تمام توجهت رو به او بدی، تمام دقتت رو به او بدی، نسبت به من بی توجه باشی و عادلانه با من رفتار نکنی. بله، جواب سوال شما رو ببینیم موکل دو به چه شکل میخواد بده. این دک از 4 طرف جواب داره. بله، از این طرف جواب ببینیم چی میخواد بده موکل دو. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. چرا بی توجهی کرده طرف احساسی به شما و حالا یا چرا رقیب رو ترجیح داده؟ اگر این کار کرده دلیلش چی؟ بله، میگه که خب خواسته موفقیت هایی به دست بیاره، پیش خودش احساس کرده و میگه که دست به یکی های بد انجام شده در اینجا و میگه به جای اشتباهی، یعنی محبتم رو جای اشتباهی خرج کردم و اشتباه کردم اگر این کارو کردم. ببینید واضح بوشیره چابا، یعنی که برای رقیب هم هر کاری که کردم اشتباه کردم میگه و دست به یکی کردن، چون این کارت جادو و دعا و جادو و طلسم و دست به دسیسه کردن و دست به یکی کردن تعدادی آدم رو نشون میده و اینکه و میگه که زمانم رو و حالا از نظر مالی و معنوی میگه که جای اشتباهی خرج کردم. بنابراین ببخشید دلم. و میگه تمام برنامه هم سویا دوشمسی. بله، و اینکه میگه که دیدید، میگه که نقشه هاش نقشه براب شده. میگه تمام نقشه هام نقشه براب شد و اگر احساس میکنی که من توجه بیشتر به اون کردم، اون توجهی که کرده باشم هم اشتباه بوده، یکی از اشتباهات هم هستش. و میگه که میگه به جرکسیزلیک، یعنی خیلی بیورزه تر از اونی بود که فکر میکردم و اینکه رد شدن سنفتا کالماک، مثل اینکه یه نفر توی کلاس رد میشه. میگه توی این درس، توی این مسئله هرچی که بوده، میگه که من رد شدم متاسفانه و هیچی اونجوری که تو فکر میکنی پیش نرفت و ظاهر قضیه رو میبینی. در خصوص اینکه شما این همه زحمت کشیدید، محبت ها کردید، بریز و بپاش احساسی کردید، چوب دست هایی که همونطوری که ملاحظه می‌فرمایید روش جوونه زده، حتی زحمت هایی کشیدی، یعنی یه چوب دستی که خشک بوده هیچی نداشته، یعنی شما اینقدر محبت کردید که حتی در جواب بی محبتی های او، در جواب بی توجهی های او باز هم محبت کردید، چیزی که نشون میده و یه عشق واقعی بهش دادید. ولی خب سر و کله بسته شما رو داره نشون میده. موکل یک داره به جای شما میپرسه که این همه زحمت هایی که کشیده شده از سمت شما و
ممنون نبودید، راضی نبودید از نتیجه. چرا این کار شده؟ چرا این اتفاق افتاده؟ و چرا طرف احساسی نادیده چطور تونسته نادیده بگیره؟ ببینیم موکل 2 چی جواب میخواد بده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه شکار کنه. بله، میگه که تصمیم اشتباه گرفتم و باختم، هرچی هم که داشتم و باختم، بازنده هستم. میگه تصمیم اشتباهی گرفتم، به سمت او رفتم، یا حالا هر موقعی که اون رقیب رو انتخاب کرده میگه یک تصمیم اشتباه بوده و قبول کردم که بازنده هستم و قدرتم رو از دست دادم. گوچ کایبی، بله، قدرتم رو از دست دادم. و اینکه دنگسیزلیک، یعنی اینکه تعادل توی رابطم هیچ وقت با او نبوده. اگر تو فکر میکنی که من محبتهای تو رو نادیده گرفتم، رفتم خودم خوشبخت شدم، خودم رفتم خوشحال هستم، اصلا اینطور نیست. من اون تعادلی که باید به وجود میومد به وجود نیامد. خیلی هم انرژی گذاشتم. همون محبتهایی که تو در حق من کردی و من هیچ اگر کردم، تو مطمئن باش که در زندگی من هم خیلی اتفاقها برای من افتاد که هیچ شد. یکیش مثل همین رابطم با این رقیب که هیچ شد. و اینکه استکسیزلیک، یعنی نمیخواستم اینطوری بشه. و اینکه فکر کنی که من میخواستم این کار کردم، اصلا اینطور نیست. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، حالا جواب موکل 2 هستش. ببینیم موکل 1 چی میپرسه که کارتا رو هر کدوم برای یه دونه از کارتا میخوام بخونم، چون جواب ها به این شکل هست. حالا باز هم در همون مبحث هستش. میگه چرا از پشت خنجر زدن، خیانت کردی تو به من؟ اگر شما این سوال رو داری از طرف احساسی که چرا در حق من خیانت کردی، چرا منو توی همچین شرایطی قرار دادی، چرا منو تنها گذاشتی، از پشت به من خنجر زدی، من از تو اصلا انتظار نداشتم، یه دفعه‌ای با من کات کردی. حالا چه فرقی میکنه؟ اگر رقیب قبل از شما بوده باشه، به شما بالاخره وعده وعیدهایی داده که اونها رو انجام نداده، از یک طرف هستش. و اگر شما بودی و رقیب رو آورده، باز هم یک خیانت اینجا صورت گرفته. به هر جهت جواب این اتفاق رو چه میخواد بده موکل 2 از زبان طرف احساسی شما؟ میگه که جیمرلیک، بله، میگه که به خساست کردم توی عشق ورزیدن، خودم این رو قبول دارم و از نظر مادی هم خیلی چیزا من از دست دادم. میگه یعنی که منم از نقطه ضعفم کارمامو پس دادم، میخواد بگه. و اینکه از نظر اقتصادی اینها مشکل داشتم. حالا اینکه نقش رقیب توی این مسئله از نظر مالی چی بوده، شما احتمالا میدونید اگر نقشی داشته باشه، چون به این مسئله یک اشاره‌ای داره میکنه و میگذره که به خاطر مسائل مالی هم میتونسته باشه. و اینکه میگه من یه اشکالی که دارم، چشم و دلم سیر نشد توی این دنیا نسبت به داشته هام. همیشه بیشتر و بیشتر خواستم، همیشه هم کتک این مسئله رو خوردم، همیشه هم از این بابت آسیب دیدم. و بله، یه مدت حالا مثلا کارم خوب نبوده، کار نداشتم، یا کارم اونجوری که باید پیش نرفت، یه خورده میگه از نظر مالی هم به مشکل خوردم. حالا اگر یعنی برای شما کاری هم انجام نداده، میتونسته، فکر میکنید انجام نداده، اون رو هم بر حسب بی توجهی میدونید شما، چون دقیقا با همین کارت آغازین بودش، یادتون باشه به این شکلش که اونجا هستش که موکل 1 سوال کرده. انگار یک سوالی که حالا شاید این جواب این همیشه توی دل طرف احساسی بوده که بخواد به شما
در این خصوص جواب بده رو داره بهش اشاره میکنه و میگه که میدونم هاکسزلیک، میدونم حق تو رو پایمال کردم، خودم این رو میدونم و متوجه هستم، کتکشم خوردم. میگه ولی موکل یک میگه خب چرا گذاشتی و رفتی؟ حالا اگر مثلا رفتن از نظر احساسی رفته باشه، کلا ترک کرده باشه، رفته باشه، خدای نکرده جدا شده باشه، سرد شده باشه، اونم یه نوع رفتن هست دیگه. وقتی طرف احساسی جلو چشم شما نشسته دلش جای دیگه هست، اونم یه نوع رفتن محسوب میشه. حالا بسته به دیدگاه شما ورژن های مختلف رو عرض کردم خدمتون. به هر جهت رفتن، حالا اینکه شما رو احساس میکنی که ترجیح نداده، انتخاب نکرده اینجا بین رقیب و شما، رقیب رو انگار انتخاب کرده، به سمت او رفته. ولی خب اینجا داره موکل یک هم حتی وقتی سوال رو داره مطرح میکنه، به خاطر اینکه آگاهی هایی که موکل یک داره رو شما ندارین، او داره خیلی واضح اشاره میکنه که از روی غم و اندوه رفته طرف احساسی شما. موکل یک آگاهانه داره میپرسه از موکل دو، میگه میدونم که ناراحت رفت، میدونم که نمیخواست بره، میدونم که اون هم ناراحته، میدونم اون هم درگیر این احساسه، میدونم اون هم غم داره و درد داره، رنج میبره از این رفتن. پس چرا رفته؟ در واقع موکل یک خیلی کاملتر داره نسبت به شما این سوال رو میپرسه و موکل دو داره به این شکل جواب میده. میگه که جادویی در کار بوده. خیلی واضح داره جواب میده، میگه جادویی در کار بوده، با ملک وابستگی های جادو، دعا و طلسم و این مسائل، و یا یک انرژی که کشیده برده او رو. با اینکه میگه دلم نمیخواست، بله تو حق داری، تو راست میگه، یک انرژی دیگری در کار بود و منو میکشوند و میبرد. و اینکه بله، میگه در تاریکی ها در ابهام بودم، خودم هم نمیدونستم. کارانلکتا، بله در تاریکی و ابهام بودم، خودم هم نمیدونستم دارم چه کار میکنم. و اینکه توی تاریکی ها موندن، در تاریکی ها قرار گرفتم، وقتی که رفتم در تاریکی ها قرار گرفتم. فکر نکن که برای من زندگی گل و بلبل شده، همه چی خیلی عالی شد، اینطور نبود. و میگه که به خاطر اینکه موفقیت هایی رو به دست بیارم، این هم شاید جزوش بوده. میگه و اینکه بله از کنترل خارج بودم، کنترل دان چکماک، میگه تحت کنترل خودم نبودم. یعنی اینکه تحت اون چیزی که تو فکر میکنی که من کنترل شده، دانسته، خواسته یک کاری کردم، میگه سخت در اشتباه هستی، چون اینطور نبوده. اومدن رقیب به این رابطه، میگه که با یک انرژی دیگری وارد شد. و اینجا حالا چون اون چند تا کارتی که با هم اومد در جوابش چند تا کارت دیگه موکل دو داد، برای کامل شدن جواب موکل یک، حالا این یک کارت دیگه هم داده که موکل دو، میخوام این رو هم برای کامل شدن جواب بخونم. میگه که شانسزلک، میگه بد شانسی من بود و من خودخواهانه شاید پیش خودت فکر میکنی عمل کردم. و اینکه بله، و خیلی عواقب بدی هم برای من این مسئله داشته و اون توافق یا تفاهمی که من مغرورانه خواستم به دست بیارم، یه چیزایی رو برای خودم خواستم، اونا هم خوب پیش نرفتش. میگه و اینها رو همه رو میدونم. ولی میخوایم ببینیم موکل یک دیگه چه سوال هایی داره. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه.
موکل یک میپرسه که خب من همیشه توی ترس از دست دادن بودم، همیشه در غم بودم و غمم رو بیشترش رو پنهان کردم. شاید یه مقدارش رو با تو گفته باشم، ولی اون غم و ترس و اون تنهایی که نمیخواستم بدون تو داشته باشم، اون تنهایی رو و یا اون ترس از دست دادن و اون غم رو تو منو محکوم کردی، میگه به این تنهایی. و چطور دلت اومد تو با من این کارو بکنی؟ سوالی که شاید شما داشته باشید، چون موکل یک داره میپرسه این سوال رو. عزیز دلم لطفا کامنت کن نظرت رو که آیا سوال هایی که موکل یک میپرسه یا واقعا سوال های شما هست یا نه. و اگر تا اینجا انرژی خانی رو تشریف دارید لطفا لایک کنید. این لایک وقتی که شما تا اینجا انرژی خانی حضور دارید یعنی که حق بنده هستش. لطفا عدالت رو رعایت کنید. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنید. در خصوص این سوال شما که چطور دلش اومده این کارو بکنه و شما رو تنها بذاره یا حالا شما رو به هر شکلی ترک کنه یا اون غم رو به دل شما بده، با اینکه اون حس از دست دادن رو میدونسته شما ترسش رو دارید، حالا یا حس کرده یا اینکه میدونسته نمیخوایی بره یا ترکت کنه یا به سمت رقیب بره. چطور تونسته این کار بکنه؟ در این خصوص داره میگه که میگه ذهنم خیلی درگیر بوده و من در واقع خودم رو فدا کردم. یعنی که نه اینکه تو رو بخوام فدا کنم، در واقع میگه خودم رو در اینجا فدا کردم. چون خب وقتی به این جمله میرسه یعنی چی؟ یعنی که خودش هم علاقه‌مند بوده با شما ادامه بده، خودش هم دوست داشته رابطه ادامه داشته باشه و اینکه یاردم ما میخواستم یک کمکی به این رابطه بکنم، حالا با یه فاصله گذاشتم، با یه زمان دادن، یا اینکه اگر مشکلات مالی داره رابطه اون مشکلات رو برطرف کردن، یا اگر موانعی افراد یا فردی هستن اونها رو آروم کردن شرایط، و اگر مخالفتی وجود داره مسئولیتی نسبت به فرد یا افرادی داره بخواد اونا رو یه خورده آروم کنه که رابطه رو به خطر نندازه، یا اگر برای شما خطری داشته این مسئله از نظر وجهه اجتماعی، کاری، مالی، خانوادگی، برای شما اگر دردسری میخواسته بشه برای محافظت از شما. ببینید تمام و اون چرا که دارم میگم رو چیزهایی هستش که شهودی هستش، به ذهنم الان میاد که دارم براتون میگم. لطفا کامنت کنید نظرتون رو، آیا اینها درست هست یا نه. بله، چون این یه چیزی بین شما و کائنات هستش. این سوال شما جواب موکل دو هست. یعنی بنده هیچ نظری نمیتونم در اینجا بدم، فقط دارم جواب شما رو، حتی در موکل دو همونطور که میبینید از دکی که نوشته داره استفاده کردم. یه موقع خدای نکرده دچار ابهام نشه کسی که داره ویدیو رو نگاه میکنه. بله، و میگه که به هر جهت میگه که به خاطر این مسائل بوده، یعنی تحت فشار بودن خودش رو داره بهش اشاره میکنه. زورلو، بله، انگار که مثلا زور به معنای زورلو یعنی تحت فشار بودن رو داره بهش اشاره میکنه. و میگه شرایط سختی، سورجی یعنی زمان سختی، شرایط سختی بود و من میخواستم، میگه یه چیزهایی رو درست کنم، یه چیزهایی رو میخواستم تمام و کمال درست کنم، یه پایه یه چیزی رو، یه مشکلی رو درست کنم. و اینکه حالا سوال شما اینکه توی این بلا تکلیفی تکلیف من چی هست، یه همچین سوالی اگر دارید شما، بالاخره چی میخواد بشه، تا کجا میخواد پیش بره و این مسئله به کجا میخواد بکشه، اگه یه همچین سوالی دارید
آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو هم اکنون در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ببینیم که بله جوابهای بسیاری موکل 2 داد. ببخشید عزیز دلم. ولی میگه که توی دنیای خیالی زندگی میکردم، فکر میکردم مثلا اون چیزایی که تو ذهنم بود، فکر میکردم اینطوری میتونم خیلی چیزا رو درست کنم. و اینکه حالا چرا میگه دنیای خیالی، خودش هم به این نتیجه رسیده که اون واقعیت نبوده. حالا اینکه من میرم مشکلاتم رو درست میکنم یا من این کارو میکنم این درست میشه، خیالی میگه یعنی که اون فکر من درست نبود، واقعی از آب در نیامد و اونطور که فکر میکردم پیش نرفتش. و اینکه کارارسیزلیک بله بلا تصمیم موندن من و خودم رو فریب دادم. میگه که به جای اینکه انگار یه مشکلی رو حل کنه، صورت مسئله رو پاک کرده در واقع. یعنی که جواب مناسب رو نتونسته پیدا کنه. میگه خودم رو فریب دادم و کندیم کاندرماک، یعنی خودم رو گول زدم. میگه و اینکه گرچه ای بله، و میگه این چیزی که فکر کردم حقیقی نبود، از درست از آب در نیومد. و حالا بله آلداموش بله میگه که حقیقی از آب در نیومد و انگار که خودم به خودم یه رودستی زدم به قول معروف. و از نظر روحی هم میگه شرایطم خوب نیستش و اون انتخابم اون لحظه که مجبور بودم زوروندا، آره به زور بوده، مجبور بودم به زور این انرژی منفی بوده که مجبور بودم یه انتخابی انجام بدم و ذهنم میگه خیلی به هم ریخته و درگیر بود. بله و اون خواسته هام و اون چه که میخواستم نه تنها نشد، بلکه اون خواسته که منتهی یه سری مشکلات دیگه هم، مسائل دیگه هم بهش اضافه شد. یعنی که میگه نه تنها که دردی من دوا نکرد، بلکه مشکلات من بیشتر شد. و اینکه حالا این فرد ببینید در اون شرایط هم موکل یک داره نشون میده توی شرایط انگار رابطه همینطوری که قفل شده مونده، نه پیشروی داره نه پس روی داره، توی یه حالت مونده. به طور مثال این فرد دور شده، این فرد فقط تلفنی حرف میزنه، یا این فرد گاه به گاه شما رو میبینه، یا این فرد اصلا شما رو نمیبینه. یعنی که 4 شمشیر انگار که زندانی یه سری افکار، زندانی یه سری انتخاب های خودش یا مشکلاتی برای خودش هم داره اعتراف میکنه. اصلا میگه من برای خودم مشکلاتی به وجود آوردم، قبول دارم. میگه بله فریب دادن و فریب خوردن رو داره بهش اشاره میکنه. و حالا وعده وعیدایی هم اگر رقیب داده بوده انجام نداده، اونم جزوش هستش. حالا شما بودی رقیب یه مدت باش خوب رفتار کرده، فاصله که ایجاد شده رقیب از اولم بدتر شده. به طور مثال عرض میکنم. بله میتونه یه موردش به این شکل باشه، یا اینکه یه وعده وعیدایی رقیب داده، بعد احساس کرده دیگه طرف احساسی رو به دست آورده دیگه، از اون وعده وعیدهام دیگه واضیچ میشه به قول معروف، اونا رو هم رها کرده، اهمیت نداده به وعده وعیداشم. ولی میگه رقابت بیفایده، رقابت بیخودی، یا حالا مشکلاتی که بعد به وجود اومده. میگه دعواهای بزرگ، اختلافهای بزرگ،
میگه یعنی که حالا با رقیب هم خیلی دعوا و اختلافای بزرگی داره. حالا اومده چشش رو درست کنه، زده ابروش هم خراب کرده. ببخشید اومده ابروش رو درست کنه، زده چشش هم کور کرده. یعنی اومده یه چیزی رو درست کنه، بیشتر گره تو گرهش کرده. البته همونطور که ملاحظه میفرمایید کائنات جواب کاملی داده از طریق این موکل دو. جواب کامل و 3 تا کارت اضافه هستش. ببینیم چی میخواد بگه اینجا. ولی میگه به هر جهت من خبر میفرستم یا خبر میکنم تو رو، یا ازت با خبر هستم، میدونم داری چه کار میکنی و من جویای احوال تو هستم. کشش های احساسی و نسبت به تو دارم و بی صبرانه به اینکه به سمت تو بیام فکر میکنم. جشکو باز هم به احساساتش داره، در مورد احساساتش صحبت میکنه و میگه که میخوام آزادانه حالا تصمیم بگیرم، مثلا ناپخته و مثل یه جوونک تصمیم نگیرم از روی احساسات، این که دوباره خرابتر و خرابتر کنم مسائل رو. میگه درسته من کلا آدم صبوری نیستم و خیلی عجله میکنم و اون چه که میبینی پیش اومده به خاطر همون عجولانه تصمیم گیریم هست یا از روی خشم و عصبانیت تصمیم گیریم هستش. بله و حتی میگه با عصبانیت برخورد کردنم و اینا رو میدونم، این اخلاقای خودم رو میدونم که همینا باعث شده خیلی جاها ضرر بکنم. اصلا انگار یکی کارتو میگیره میخواد بخونه. بله ولی میگه در آینده نزدیک دیدار خواهیم داشت و صحبت خواهیم کرد در این خصوص با هم. مسئله دیگری که موکل دو داره جواب میده، میگه دشمنی هایی کردن، فرد یا افرادی رو داره بهش اشاره میکنه و افتراض زدن و از دست دادن و جدایی رو باعث شدن و یا حالا فرد یا افرادی خواستن انتقام بگیرن. به طور مثال حالا با دعا نوشتن و جادو کردن، شاید اصلا رقیبی هم وجود نداشته باشه. به طور مثال دارم میگم و یه نفر از گذشته میخواسته کراش داشته دعا جادو کرده، شاید اصلا رقیبم نکرده اون انجام داده یا همچین حالتی. چون داره از انتقام جویی صحبت میکنه ممکنه بنابراین هر کسی این کار رو کرده باشه. میگه که من تصمیمم رو به طور جدی خواهم گرفت. یاراتون gücü، بله قدرت این که بخوام یک حرکت جدید رو انجام بدم رو دارم و میدونم خداوند هم به هم کمک میکنه تا موفق بشم و میدونم که در کنار تو میتونم شانسم رو یک بار دیگه امتحان کنم. حالا اینکه شما اجازه میدی اجازه نمیدی اون یه بحث دیگه است، ولی این فرد فکر میکنه میتونه یک بار دیگه شانسش رو با شما امتحان کنه و اینکه از این فرصت یه بار دیگه استفاده کنم و بله جان دوباره به این رابطه میخوام بدم و باشلانگوچلار، بله شروع های جدیدی میتونیم با هم در زمین های مختلف داشته باشیم، میتونیم با هم شروع هایی دوباره داشته باشیم. دوست دارم عزیز دلم، در نور باشید.